به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون سوم: نیت خود را پنهان کنید. داوری: با آشکار نکردن هدفی که در پشت اعمالتان وجود دارد، افراد را در تعادل و تاریکی نگه دارید. اگر آنها هیچ سرنخی نداشته باشند که شما در حال انجام چه کاری هستید، نمی توانند دفاعی را آماده کنند. آنها را به اندازه کافی در مسیر اشتباه هدایت کنید و در دود کافی بپوشانید. زمانی که به نیت شما پی ببرند، دیگر خیلی دیر خواهد شد. بخش اول: استفاده از اشیای فریب دهنده و ردگم کنی برای از بین بردن سررشته کارتان. اگر در هر نقطه از فریبکاری که انجام می دهید مردم کوچکترین شکی درباره نیت شما داشته باشند، همه چیز از بین می رود. این فرصت را به آنها ندهید که بفهمند شما در حال انجام چه کاری هستید. با ردگم کنی در مسیر، آنها را از سررشته کار خود دور کنید. از صداقت کاذب استفاده کنید. سیگنال های مبهم بفرستید و اشیای گمراه کننده را تنظیم کنید. آنها قادر به تشخیص واقعی از نادرست نیستند و نمی توانند هدف واقعی شما را انتخاب کنند. سرپیچی از قانون. طی چند هفته نینون دونکلو، بدنامترین وکیل زن قرن هفتم فرانسه، با حوصله به زمانی که مارکیز مبارزات خود را برای تعقیب یک کنس جوان زیبا توضیح میداد، گوش داد. نینون در آن زمان 62 سال داشت و در مسائل عشقی بی تجربه بود. مارکیز پسری 22 ساله، خوشتیپ و باهوش بود و امید کمتری در روابط عاشقانه داشت. در ابتدا نینون از شنیدن صحبت‌های ماریکس درباره اشتباهاتش ذوق زده شد، اما در نهایت سیر شده بود. او که قادر به تحمل ناتوانی در هیچ حوزه‌ای نبود، حداقل در اغوا کردن یک زن تصمیم گرفت مرد جوان را زیر بال خود بگیرد. اول او باید می‌فهمید که این جنگ است و کنس زیبا قلعه‌ای میباشد که او باید مانند هر ژنرال دیگری با دقت آن را محاصره کند. هر مرحله باید با نهایت توجه به جزئیات و نکات ظریف برنامه ریزی و اجرا می شد. نینون به مارکس دستور داد که از نو شروع کند و به او گفت که با کمی فاصله به کنس نزدیک شود. دفعه بعد که آن دو با هم تنها بودند، او گفت که به کنس اعتماد خواهد کرد، مانند یک دوست و نه معشوقه بالقوه. این بدان دلیل بود که او را از سررشته کار خود دور کند. کنس دیگر علاقه خود را به او بدیهی نمی دانست. شاید او فقط به دوستی علاقه داشت. نینون از قبل برنامه ریزی کرده بود. هنگامی که کنس گیج شد، وقت آن بود که او را حساس کند. در ملاقات بعدی در جشنی بزرگ در پاریس، ماریکس با یک زن جوان زیبا در کنارش ظاهر شد. این زن جوان زیبا دوستانی به همان اندازه زیبا داشت، به طوری که هر جا کنس مارک را میدید توسط خیره کننده ترین زنان جوان پاریس احاطه می شد. کنس نه تنها از حسادت می جوشید، مارکس را به عنوان فردی می دید که مد نظر دیگران بود. برای نینون سخت بود که مارکس را بفهمد، اما او با حوصله توضیح داد زنی که به یک مرد علاقه دارد می‌خواهد ببیند که زنان دیگر نیز به او علاقه دارند یا نه.
این نه تنها ارزش فوری به او می‌دهد، ربودن او را از چنگال آنها رضایت بخشتر می‌کند. هنگامی که کنس حسادت می‌کرد و در عین حال شیفته او می‌شد، وقت آن بود که او را فریب دهیم. بنا به دستور نینون، مارکس در اموری که کنس انتظار داشت او را ببیند حاضر نشد. سپس او در سالن‌هایی ظاهر می‌شد که قبلاً هرگز به آنها سر نزده بود، اما کنس اغلب از آن مراقبت می‌کرد. او نمی‌توانست حرکات او را پیش بینی کند. همه اینها او را به حالت سردرگمی عاطفی سوق می‌دهند که پیش نیاز اغواگری موفق هستند. این حرکت‌ها اجرا شدند و چند هفته طول کشیدند. نینون پیشرفت مارکس را نیز نظر داشت. او از طریق شبکه جاسوسی خود شنید که چگونه کنس کمی بیشتر به شوخ طبعی‌هایش می‌خندد و با دقت بیشتری به داستان‌های او گوش می‌دهد. همچنین شنید که ناگهان کنس درباره او سوال می‌کند. دوستانش به او گفتند که کنس در امور اجتماعی اغلب به مارکی نگاه و مراحل او را دنبال می‌کند. نینون مطمئن بود که زن جوان تحت طلسم او قرار گرفته است. الان چند هفته بود، شاید 1-2 ماه، اما اگر همه چیز خوب پیش می رفت ارگ سقوط می کرد. چند روز بعد مارکس در خانه کنس بود. آنها تنها بودند. ناگهان او مرد دیگری شد. این بار به جای پیروی از دستورالعمل‌های نئون بر اساس انگیزه خود عمل کرد. او دست‌های کنس را گرفت و به او گفت که عاشق اوست. زن جوان گیج به نظر می رسید. واکنشی که او انتظارش را نداشت. او مؤدب شد. سپس خود را بهانه کرد و برای بقیه عصر از چشمان مارکی دور نمود. چند بار بعدی که مارکی به ملاقاتش رفت به او گفتند که در خانه نیست. وقتی بالاخره دوباره او را پذیرفت، آن دو با یکدیگر احساس ناخوشایندی و ناراحتی کردند. طلسم شکست. تعبیر نینون همه چیز را درباره هنر عشق می‌دانست. بزرگترین نویسندگان، متفکران و سیاستمداران آن زمان عاشقان او بودند. افرادی مانند لاروشفوکو، مویلر و ریشیلو. اغواگری برای او یک بازی بود که باید با مهارت تمرین کرد. با بزرگتر شدن و شهرتش، مهمترین خانواده‌ها در فرانسه پسران خود را نزد او می‌فرستادند تا در مسائل عشقی آموزش ببینند. نینون می‌دانست که زن و مرد بسیار متفاوت هستند، اما وقتی صحبت از اغواگری به میان می‌آید احساس یکسانی دارند. اغلب در اعماق خود احساس می‌کنند که فریفته می‌شوند، اما تسلیم می‌گردند، زیرا از احساس هدایت شدن لذت میبرند. رها کردن و اجازه دادن به طرف مقابل شما را به کشوری غریب منحرف می کند و لذت بخش است، اما همه چیز در اغواگری به پیشنهاد بستگی دارد. شما نمی توانید مقاصد خود را اعلام کنید یا آنها را مستقیما با کلمات آشکار نمایید. در عوض شما باید اهداف خود را پنهان کنید. برای تسلیم شدن در برابر راهنمایی آنها باید به درستی گیج شوند. شما باید سیگنال های خود را به هم بزنید. علاقه‌مند به یک مرد یا زن دیگر به نظر برسید. بعد به هدف اشاره و وانمود کنید که بی تفاوت هستید. سپس ادامه دهید. چنین الگوهایی فرد را گیج و هیجان زده می کند.
این داستان را از منظر کنتس تصور کنید. پس از چند حرکت مارکس، او احساس کرد که مارکس در حال انجام نوعی بازی است، اما بازی او را خوشحال کرد. کنتس نمی‌دانست که او را به کجا می‌برد. حرکاتش او را مجذوب خود می‌کرد. هر کدام کنتس را منتظر حرکت بعدی نگه می‌داشت. حتی او از حسادت و سردرگمی خود لذت می‌برد، زیرا گاهی اوقات هر احساسی بهتر از کسالت امنیت است. شاید مارکس انگیزه های پنهانی داشته باشد. بیشتر مردان چنین هستند، اما او حاضر بود صبر کند و ببیند. احتمالاً اگر مجبور شده بود به اندازه کافی صبر کند، کاری که او انجام میداد مهم نبود. لحظه ای که مارکس کلمه مرگبار عشق را به زبان آورد، همه چیز تغییر کرد. این دیگر یک بازی با حرکات نبود، بلکه نمایشی بی‌هنر از اشتیاق بود. قصد او فاش شد. در واقع او داشت کنتس را اغوا می کرد. همه چیزهایی که قبلا جذاب بودند اکنون زشت و فریبنده به نظر می رسیدند. کنتس احساس خجالت می کرد. دری بسته بود که دیگر هرگز باز نمی شد. فریب نخورید. حتی اگر امروز زندگی کردن بدون آن غیر ممکن است، بگذارید بزرگترین حیله‌گری شما در پوشاندن چیزی باشد که شبیه حیله‌گری است. رعایت قانون. در سال 1850 اوتو فون بیسمارک جوان که در آن زمان نماینده 35 ساله در پارلمان پروست بود، در نقطه عطفی در حرفه خود قرار داشت. مسائل روز اتحاد بسیاری از ایالت‌ها از جمله پروست بود که سپس آلمان به آنها تقسیم شد و جنگ علیه اتریش، همسایه قدرتمند جنوب که امیدوار بود آلمان‌ها را ضعیف و در تضاد نگه دارد، حتی تهدید به مداخله کرد. آنها تلاش می‌کردند با هم متحد شوند. شاهزاده ویلیام در صف بعدی پادشاه پروست طرفدار جنگ بود و پارلمان برای حمایت از هر گونه بسیج نیروها آماده شد. تنها کسانی که با جنگ مخالفت کردند پادشاه کنونی فردریک ویلیام چهارم و وزرای او بودند که ترجیح می‌دادند از اتریشی‌های قدرتمند دلجویی کنند. بیسمارک در طول زندگی حرفه‌ای خود حامی وفادار و حتی پرشور قدرت پروست بود. او رویای اتحاد آلمان، جنگیدن با اتریش و تحقیر کشوری را در سر می‌پرورانید که برای مدت طولانی آلمان را تجزیه کرده بود. او که یک سرباز سابق بود، جنگ را تجارتی با شکوه می‌دید. بالاخره این مردی بود که سالها بعد می گفت مسائل بزرگ زمانه نه با سخنرانی ها و قطعنامه ها با آهن و خون حل میشن. بیسمارک پرشور وطن پرست و عاشق، شکوه نظامی در پارلمان در اوج تب جنگ سخنرانی کرد که همه آنها را شگفت زده نمود. او گفت که وای به حال دولت مردی که بدون دلیل جنگ می کند. بعید است که پس از پایان جنگ همچنان معتبر باشد. پس از جنگ همه شما دیدگاه متفاوتی خواهید داشت. آیا آن وقت جرأت خواهید کرد که به این سوالها روی بیاورید؟ دهقانی که به خاکستر مزرعه‌اش فکر می کند، به مردی که فلج شده و پدری که فرزندانش را از دست داده است نیز فکر می کند. بیسمارک نه تنها درباره جنون این جنگ صحبت کرد، عجیبتر از همه اتریش را ستود و از اقدامات او دفاع کرد. این برخلاف هر چیزی بود که او برای آن دفاع کرده بود. عواقب آن فوری بود. بیسمارک مخالف جنگ بود.
این احتمالاً چه معنایی میتواند داشته باشد؟ سایر نمایندگان گیج شدند و چند نفر از آنها رأی خود را تغییر دادند. سرانجام پادشاه و وزیرانش پیروز شدند و از جنگ جلوگیری کردند. چند هفته پس از سخنرانی بدنام بیسمارک پادشاه از اینکه او برای صلح صحبت کرده سپاسگزار بود و او را وزیر کابینه کرد. چند سال بعد او نخست وزیر پروس شد. سرانجام او در این نقش کشور و یک پادشاه صلح دوست را به جنگ علیه اتریش هدایت کرد. امپراتوری سابق را در هم شکست و یک کشور آلمانی قدرتمند را با پروس در رأس آن تأسیس کرد. بیسمارک در زمان سخنرانی خود در سال 1850 محاسبات متعددی انجام داد. اولاً او احساس کرد ارتش پروس که هنگام با سایر ارتش‌های اروپایی نبوده است برای جنگ آماده نیست. در واقع ممکن است اتریش پیروز شود که نتیجه فاجعه بار برای آینده خواهد بود. دوم، اگر جنگ شکست می‌خورد و بیسمارک از آن حمایت می‌کرد، حرفه او به شدت به خطر می‌افتاد. شاه و وزرای محافظه کارش خواهان صلح بودند. بیسمارک خواهان قدرت بود. پاسخ این بود که با حمایت از هدفی که او از آن متنفر بود مردم را از سررشته کار خود دور کند و با گفتن چیزهایی که اگر توسط دیگری گفته شود میخندید. کل کشور فریب خورد. به دلیل سخنرانی بیسمارک بود که پادشاه او را وزیر کرد، موقعیتی که از آنجا به سرعت به نخست وزیری رسید و قدرت تقویت ارتش پروس و به انجام رساندن آنچه را همراه با تحقیر اتریش و اتحاد آلمان تحت رهبری پروس می‌خواست به دست آورد. بیسمارک قطعاً یکی از باهوشترین دولتمردانی بود که تا به حال زندگی کرده بود. استاد استراتژی و فریبکاری. هیچ کس مشکوک نبود که او در این باره چه می کند. اگر او قصد واقعی خود را اعلام و استدلال می کرد که بهتر است اکنون منتظر بماند و بعداً بجنگد، در این بحث پیروز نمی شد. زیرا بیشتر پروس ها در آن لحظه خواهان جنگ و به اشتباه معتقد بودند که ارتش آنها برتر از اتریشی هاست. اگر او با پادشاه بازی می کرد و در ازای حمایت از صلح می خواست وزیر شود، او نیز موفق نمی شد. شاه به جاه طلبی او بی‌اعتماد می شد و در صداقت او تردید می کرد. با این حال او غیر صادقانه و با ارسال علائم گمراه کننده همه را فریب داد. هدف خود را پنهان کرد و به هر آنچه می‌خواست رسید. این قدرت پنهان کردن مقاصد شماست. نکات کلیدی در قدرت. بیشتر مردم مانند کتاب‌های باز هستند. آنها چیزی را می‌گویند که احساس می‌نمایند در واقع نظرات خود را در هر فرصتی بیان و مدام برنامه‌ها و نیت‌های خود را آشکار می‌کنند. آنها به چند دلیل این کار را انجام می‌دهند. اول اینکه آسان و طبیعی است که همیشه بخواهیم درباره احساسات و برنامه‌های خود برای آینده صحبت کنیم. برای کنترل زبان و نظارت بر آنچه آشکار می‌کنید تلاش می‌شود. دوم، بسیاری بر این باورند که با صادق بودن و گشاده رویی قلب مردم را به دست می‌آورند و ماهیت خوب آنها را نشان می‌دهند. آنها به شدت دچار توهم هستند. در واقع صداقت یک ساز بی صداست که بیشتر از آن که برش دهد خونی است. صداقت شما به احتمال زیاد باعث آزار مردم می شود.
بسیار محتاطانه تر است که کلمات خود را تنظیم کنید و به مردم بگویید که آنچه می‌خواهند بشنوند به جای حقیقت درشت و زشت است. مهمتر از آن، با باز بودن بیشرمانه خود را چنان قابل پیش بینی و آشنا می سازید که احترام گذاشتن یا ترسیدن از شما تقریباً غیر ممکن است و قدرت به فردی که نمی تواند چنین احساساتی را القا کند تعلق نخواهد گرفت. اگر مشتاق قدرت هستید، صداقت را به سرعت کنار بگذارید و خود را در هنر پنهان کردن مقاصد خود آموزش دهید. بر این هنر مسلط شوید. اساس توانایی پنهان کردن مقاصد حقیقتی ساده درباره طبیعت انسان است. اولین غریزه ما این است که همیشه به ظاهر اعتماد کنیم. شک به واقعیت آنچه می‌بینیم و مدام تصور می‌کنیم که ظواهر چیز دیگری را پنهان می‌کند، ما را خسته و وحشتناک می‌کند. این واقعیت پنهان کردن مقاصد خود را نسبتاً آسان می‌کند. به سادگی شیئی را که به نظر می‌رسد آرزویش را دارید و هدفی را که به نظر می‌رسد هدفتان است جلوی چشمان مردم آویزان کنید تا آنها ظاهر را تبدیل به واقعیت کنند. هنگامی که چشمان آنها بر روی توم متمرکز شود، متوجه نمی شوند که شما واقعاً چه کاری انجام می دهید. سیگنال های متناقضی مانند میل و بی‌تفاوتی را در اغواگری تنظیم کنید. با این کار نه تنها آنها را از سررشته کار خود دور می کنید، میل آنها را برای تصاحب خود برمی انگیزید. تاکتیکی که اغلب در راه اندازی ردگم کنی موثر می باشد این است که به نظر می رسد از ایده یا دلیلی حمایت می کند که در واقع برخلاف احساسات شماست. بیسمارک از این موضوع در سخنرانی خود در سال 1850 بسیار استفاده کرد. بیشتر مردم باور خواهند کرد که شما تغییری در قلب خود تجربه کرده اید، زیرا بسیار غیرعادی است که با چیزی به اندازه عقاید و ارزش‌های یک فرد احساسی بازی کنید. همچنین امر درباره هر شی فریب دهنده ای نیز صدق می کند. به نظر می رسد چیزی می خواهید که در واقع اصلاً به آن علاقه ندارید و دشمنان شما سررشته کار خود را از بین می برند و انواع اشتباهات را در محاسبات خود مرتکب می شوند. در طول جنگ جانشینی اسپانیا در سال 1711 دوک رئیس ارتش انگلیس می‌خواست که یک قلعه کلیدی فرانسه را ویران کند، زیرا از یک گذرگاه حیاتی به فرانسه محافظت می‌کرد. با این حال او می‌دانست که اگر آن را نابود کند فرانسوی‌ها متوجه خواهند شد که او می‌خواهد در آن جاده پیشروی کند. در عوض او فقط قلعه را تصرف کرد و آن را با تعدادی از نیروهایش در پادگان قرار داد. به نظر می رسید که آن را برای هدفی از خود می خواهد. فرانسوی‌ها به قلعه حمله کردند و دوک به آنها اجازه داد تا آن را دوباره تصرف کنند. با این حال هنگامی که آن را پس گرفتند از بین بردند و تصور کردند که دوک آن را به دلیل مهمی خواسته است. اکنون که قلعه از بین رفته، جاده محافظت نشده بود و دوک به راحتی می توانست وارد فرانسه شود. از این تاکتیک به روش زیر استفاده کنید. نیت‌های خود را نه با پنهان کردن، با خطر پنهان شدن و مشکوک کردن مردم، بلکه با صحبت بیوقفه درباره خواسته ها و اهداف خود پنهان کنید، نه اهداف واقعی خود. شما 3 پرونده را با یک سنگ می کشید.
شما دوستانه، باز و قابل اعتماد به نظر می رسید. نیت خود را پنهان می کنید و رقبای خود را به تعقیب و گریزهای وقتگیر غاز وحشی می فرستید. یکی دیگر از ابزارهای قدرتمند برای از بین بردن سررشته کارتان صداقت کاذب است. مردم به راحتی صداقت را با صداقت کاذب اشتباه می‌گیرند. به یاد داشته باشید که اولین غریزه آنها اعتماد به ظاهر است و از آنجایی که آنها برای صداقت ارزش قائل هستند و می‌خواهند به صداقت اطرافیان خود ایمان داشته باشند، به ندرت به شما شک می‌کنند یا از عملکرد شما آگاه می شوند. به نظر می رسد باور آنچه می گویند و وزن زیادی به کلمات شما می دهد. این گونه بود که لاگو را فریب داد و ویران کرد. با توجه به عمق احساسات لاگو، صمیمیت ظاهری نگرانی های او درباره خیانت فرضی دزدومونا چگونه می توانست به او بی‌اعتماد شود؟ کلاهبردار بزرگ یلوویل نیز اینگونه است که پشم را روی چشمان احمقها می کشد. به نظر می رسد که عمیقاً به شی فریب خورده‌ای که مقابل آنها آویزان بود، یک اسب تقلبی و مسابقه‌ای تبلیغ شده اعتقاد دارد. او واقعیت آن را سخت کرد. البته مهم است که زیاد در این زمینه جلو نرویم. اخلاص ابزار دشواری است. بیش از حد پرشور ظاهر شوید و شک و ظن ایجاد کنید. سنجیده و قابل باور باشید، وگرنه حیله شما همان چیزی است که هست. برای اینکه صداقت کاذب خود را تبدیل به سلاحی مؤثر در پنهان کردن نیات خود کنید، از اعتقاد به صداقت و صراحت به عنوان ارزش‌های اجتماعی مهم حمایت کنید. این کار را تا حد امکان به صورت عمومی انجام دهید. موضوع خود را درباره این موضوع با افشای گهگاهی برخی از فکرهای صمیمانه، البته فقط یک مورد که واقعاً بی‌معنی یا بی‌ربط است، تأکید کنید. وزیر ناپلئون تالیران در جلب اعتماد مردم با افشای برخی رازهای آشکار استاد بود. این اعتماد به نفس ساختگی یک فریب باعث ایجاد اعتماد به نفس واقعی در طرف مقابل می شود. به یاد داشته باشید که بهترین فریبکاران هر کاری از دستشان برمی آید انجام می دهند تا ویژگی های سرکش خود را پنهان کنند. آنها هوای صداقت را در یک زمینه پرورش می دهند تا نادرستی خود را در سایر زمینه ها پنهان کنند. صداقت فقط طعمه دیگری در زادخانه سلاح‌های آنهاست. بخش دوم، از ترفندهای انحرافی برای پنهان کردن اعمال خود استفاده کنید. فریب همیشه بهترین استراتژی است، اما بهترین فریب‌ها مستلزم ترفندهای انحرافی می باشند تا توجه مردم را از هدف واقعی شما منحرف کنند. نمای بیرونی ملایم مانند چهره پوکر غیرقابل خواندن اغلب یک ترفند انحرافی عالی است که اهداف شما را پشت فضای راحت و آشنا پنهان می کند. اگر احمق را به مسیری آشنا هدایت کنید، وقتی او را به سمت دام می کشید، در دام نمی افتد. رعایت قانون 1. در سال 1910 سامگیلز از شیکاگو تجارت انبار خود را به قیمت نزدیک به $1,000,000 فروخت. او به نیمه بازنشستگی و مدیریت بسیاری از دارایی‌هایش اکتفا کرد، اما در اعماق درونش برای روزهای قدیم معامله می‌لرزید. یک روز مرد جوانی به نام ژوزف ویل به دفتر او رفت و می‌خواست آپارتمانی را بخرد که برای فروش گذاشته بود.
گیزیل شرایط را توضیح داد. قیمت $8,000 بود، اما او فقط به پیش پرداخت $2,000 نیاز داشت. ویل گفت که به آن فکر خواهد کرد، اما روز بعد برگشت و به او پیشنهاد داد که $8,000 کامل را به صورت نقدی بپردازد. گیزیل باید چند روز صبر کند تا معامله‌ای که ویل روی آن کار می‌کرد به نتیجه برسد. حتی در دوران نیمه بازنشستگی تاجر باهوشی مانند گیزیل کنجکاو بود که چگونه ویل می‌تواند این همه پول نقد به این سرعت به دست آورد. به نظر می رسید که ویل تمایلی به گفتن نداشت و به سرعت موضوع را تغییر داد، اما گیزیل اصرار داشت. سرانجام پس از اطمینان از محرمانه بودن، ویل داستان زیر را به گیزیل گفت. عموی ویل منشی گروهی از سرمایه‌داران میلیونری بود. این آقایان ثروتمند 10 سال پیش یک کلبه شکار را در میشیگان به قیمت ارزان خریداری کرده بودند. آنها چند سالی بود که از این لوژ استفاده نکرده بودند، بنابراین تصمیم به فروش آن گرفته و از عموی ویل خواسته بودند که هرچه میتواند برای آن بگیرد. به دلایل خوب خودش عمو سالها از میلیونرها کینه داشت. این فرصت او بود تا به آنها برگردد. او ملک را به مبلغ $35,000 به یک مرد سرمایه گذار که وظیفه ویل پیدا کردن او بود فروخت. سرمایه داران آنقدر ثروتمند بودند که نمی توانستند نگران این قیمت پایین باشند. پس از آن مرد برگشت و ملک را دوباره به قیمت واقعیش حدود $155,000 فروخت. عمو، ویل و نفر سوم سود حاصل از فروش دوم را تقسیم کردند. همه چیز قانونی و برای یک هدف خوب بود: قصاص عادلانه عمو. گیزیل به اندازه کافی شنیده بود. او می‌خواست خریدار مجموعه باشد. ویل تمایلی نداشت که او را درگیر کند، اما گیزیل عقب نشینی نکرد. ایده سود کلان به علاوه یک ماجراجویی کوچک او را وادار می‌کرد که در این کار دست به کار شود. ویل توضیح داد که گیزیل باید $35,000 را نقد کند تا معامله را انجام دهد. گیزیل، یک میلیونر، گفت که میتواند پول را با ضربه زدن انگشتانش به دست آورد. سرانجام ویل تسلیم شد و موافقت کرد که ملاقاتی بین عمو، گیزیل و سرمایه‌داران در شهر گالزبورگ ترتیب دهد. در سفر قطار به گالزبورگ، گیزیل با عمویی که مردی اثرگذار بود ملاقات و مشتاقانه با او درباره تجارت صحبت کرد. همچنین ویل یک همراه را با خود آورد، مردی تا حدی ضعیف به نام جورج گراس. ویل به گیزیل توضیح داد که او خودش یک مربی بوکس است که گروس یکی از جایزه بازان امیدوار کننده‌ای می باشد که او آموزش داده و او از گروس خواسته است که همراه شود تا مطمئن گردد مبارز در فرم خود باقی می ماند. برای یک مبارز آینده دار، گراس به نظر غیر قابل توجه بود. او موهای خاکستری و شکم بزرگی داشت، اما گیزیل آنقدر از این معامله هیجان زده بود که واقعاً به ظاهر شلوول مرد فکر نمی کرد. یک بار در گالینزبورگ، ویل و عمویش رفتند تا سرمایه‌داران را بیاورند، در حالی که گیزیل با گروس در اتاق هتل منتظر بود و او بلافاصله تنه‌های بوکس خود را پوشید. وقتی گیزیل تماشا می کرد، گراس شروع به مشت بازی با حریف خیالی خود کرد. گیزیل که حواسش پرت بود به شدت خسخس سینه بوکسور را پس از چند دقیقه تمرین نادیده گرفت. اگرچه سبک او به اندازه کافی واقعی به نظر می رسید، 1 ساعت بعد ویل و عمویش با سرمایه‌داران
گروهی چشمگیر و ترسناک از مردان که همگی کت و شلوارهای شیک پوشیده بودند دوباره ظاهر شدند. جلسه به خوبی پیش رفت و سرمایه گذاران موافقت کردند که اقامتگاه را به گزیل بفروشند که قبلا $35,000 را به یک بانک محلی انتقال داده بود. اکنون این تجارت کوچک حل شده است. سرمایه‌داران روی صندلی‌های خود نشستند و شروع به شوخی درباره مال زیاد کردند. انگار آنها نام جی پی مورگان می شناختند. بالاخره یکی از آنها متوجه بوکسور در گوشه اتاق شد. ویل توضیح داد که در آنجا چه کار می کند. سرمایه‌دار پاسخ داد که یک بوکسور در اطراف خود دارد. ویل گستاخانه خندید و فریاد زد که می تواند به راحتی همه را از رده خارج کند. گفتگو تبدیل به مشاجره شد. ویل در گرما شور و اشتیاق مردان را به شرط بندی دعوت کرد. سرمایه‌داران مشتاقانه موافقت کردند و رفتند تا مردشان را برای دعوای بعدی آماده کنند. به محض اینکه آنها رفتند، عمو مقابل گیزیل بر سر ویل فریاد زد. اونها پول کافی برای شرط بندی نداشتند. وقتی سرمایه‌داران این موضوع را کشف کردند، عمو اخراج شد. ویل برای اینکه او را در این آشفتگی قرار داد عذرخواهی کرد، اما او نقشه‌ای داشت. او بوکسور دیگر را خوب می شناخت و با کمی رشوه می توانست مبارزه را درست کند. اما پول برای شرط بندی از کجا می آمد؟ گیزیل نمی خواست معامله اش را به خطر بیندازد. $35,000 پول نقد خود را برای بخشی از شرط بندی پیشنهاد داد. حتی اگر آن را از دست میداد، برای پول بیشتر سیم کشی می کرد و همچنان از فروش کلبه سود می برد. عمو و برادرزاده از او تشکر کردند. آنها با $15,000 خود و $35,000 گیزیل می توانند پول کافی برای شرط بندی داشته باشند. در آن شب وقتی گیزیل 2 بوکسر را در حال تمرین تعبیر در اتاق هتل تماشا می کرد، ذهنش از قتلی قرار بود، هم از مسابقه بوکس و هم از فروش لوژ انجام دهد متحیر شد. دعوای روز بعد در یک فروشگاه انجام شد. ویل پول نقد را که برای امنیت در یک جعبه قفل شده قرار داده شده بود اداره کرد. در اتاق هتل همه چیز طبق برنامه پیش می رفت. سرمایه‌داران از وضعیت بد جنگندهشان غمگین بودند و گیزیل رویای پول آسانی را که می‌خواست به دست آورد می‌دید. سپس یک تاب وحشیانه از سوی جنگنده سرمایه‌دار به شدت به صورت گراس برخورد کرد و او را به زمین زد. وقتی به بوم برخورد کرد، خون از دهانش فوران نمود. سرفه کرد و سپس بی حرکت دراز کشید. یکی از سرمایه گذاران، یک پزشک سابق، نبض او را چک کرد. او مرده بود. میلیونرها وحشت کردند. همه باید قبل از رسیدن پلیس بیرون می آمدند. همه آنها می توانند به قتل متهم شوند. گیزیل وحشت زده آن را از سالن بدنسازی خارج کرد و به شیکاگو بازگشت و $35,000 خود را در جایی گذاشت که از آن استفاده نکند، زیرا به نظر می رسید باید برای جلوگیری از دست داشتن در یک جنایت پرداخت کند. او هرگز نمی خواست ویل یا دیگران را دوباره ببیند. بعد از اینکه گیزیل به سرعت بیرون آمد، گروس در زیر بخار خود ایستاد. خونی که از دهانش فوران کرده بود از گلویی پر از خون مرغ و آب داغی بود که در گونه‌اش پنهان کرده بود. کل این ماجرا توسط ویل، معروف به یلو ویل، یکی از خلاق‌ترین کلاهبرداران تاریخ، طراحی شده بود. ویل $35,000 را با سرمایه‌داران و بوکسرها
با هم کلاهبرداری تقسیم کردند. سود کمی برای کار چند روزه. تفسیر: یلوویل مدتها قبل از اینکه او را به راه بیندازد، گیزیل را به عنوان یک احمق عالی معرفی کرده بود. او می‌دانست که کلاهبرداری در مسابقه بوکس حقه عالی برای جدا کردن سریع و قطعی گیزیل از پولش خواهد بود. همچنین می‌دانست که اگر تلاش می‌کرد تا گیزیل را به مسابقه بوکس علاقه‌مند کند، به شدت شکست می‌خورد. او برای پنهان کردن مقاصد خود و تغییر توجه ترفندی انحرافی ایجاد کرده بود: فروش کلبه. در سفر با قطار و در اتاق هتل ذهن گیزیل کاملا درگیر معامله معلق، پول آسان و فرصت سرگرمی با مردان ثروتمند بود. او متوجه نشده بود که گراس در بهترین حالت خوشفرم و میانسال است. چنین قدرتی ترفند انحراف است. توجه گیزیل به راحتی به مسابقه بوکس منحرف شد، اما فقط در زمانی که دیگر خیلی برای او دیر شده بود. متوجه جزئیاتی شد که گراس را از بین می برد. به هر حال مسابقه اکنون بیش از وضعیت بدنی بوکسور به رشوه بستگی داشت. گیزیل در پایان با توهم مرگ بوکسور چنان پریشان شد که پول خود را به کلی فراموش کرد. از یلوکید یاد بگیرید. تظاهر آشنا و نامحسوس یک ترفند انحرافی عالی است، با ایده‌ای که به اندازه کافی عادی به نظر می رسد. به علامت خود نزدیک شوید. یک معامله تجاری، دسیسه مالی، وقتی ذهن مردم احمق پریشان است و شک او برطرف می شود، آن وقت است که او را به آرامی به سمت مسیر دوم هدایت می کنید. آن شیب لغزنده‌ای که او بی درد سر به دام شما می لغزد، رعایت قانون 2. در اواسط دهه 1920 جنگ سالاران قدرتمند اتیوپی متوجه شدند که مرد جوانی از اشراف به نام هایل سلاسی معروف به رأس تافاری از همه آنها پیشی گرفته و به نقطه نزدیک شده است که میتواند خود را رهبر آنها معرفی کند. متعهد کردن کشور برای اولین بار در دهه‌ها، بیشتر رقبای او نمی توانستند بفهمند که چگونه این مرد حیله‌گر ساکت و با اخلاق توانسته است کنترل را به دست بگیرد. با این حال در سال 1927 سلاسی توانست جنگ سالاران را یکی یکی احضار کند تا به آدیس آبابا بیایند، وفاداری خود را اعلام کنند و او را به عنوان رهبر بشناسند. برخی عجله کردند و برخی مردد بودند، اما تنها یکی جرأت کرد کاملا از سلاسی سرپیچی کند. بالچا، مردی متعجب که جنگجوی بزرگی نیز بود، رهبر جدید را ضعیف و نالایق می‌دانست. او آشکارا از پایتخت دور ماند. سرانجام سلاسی با روش ملایم و در عین حال سخت گیرانه خود به بالچا دستور داد که بیاید. فرمانده جنگ تصمیم گرفت اطاعت کند، اما با انجام این کار میزهای این مدعی تاج و تخت اتیوپی را برگرداند. او به سرعت همراه با ارتشی متشکل از 10,000 نفر که به اندازه کافی بزرگ بود تا از خود دفاع کند به آدیس آبابا می آمد. حتی شاید او با شروع یک جنگ داخلی با استقرار این نیروی مهیب در دره‌ای در سمایلی پایتخت مانند یک پادشاه منتظر ماند. سلاسی باید پیش او می آمد. در واقع سلاسی نیروهایی فرستاد و از بالچا خواست تا در ضیافت بعد از ظهر به افتخار او شرکت کند.
اما بالچا یا هیچ احمقی تاریخ را نمی‌دانست. او می‌دانست که پادشاهان و اربابان قبلی اتیوپی از ضیافت‌ها به عنوان تله استفاده می‌کردند. هنگامی که او آنجا بود، سلاسی می‌خواست او را دستگیر کند یا به قتل برساند. او برای نشان دادن درک خود از وضعیت موافقت کرد که به ضیافت بیاید، اما تنها در صورتی که بتواند محافظان شخصی خود 600 نفر از بهترین سربازانش را بیاورد، همه مسلح و آماده برای دفاع از او و خودشان می شوند. در کمال تعجب بالچا سلاسی با نهایت ادب پاسخ داد که برای او مفتخر است که میزبان چنین جنگجویان باشد. بالچا در راه ضیافت به سربازان خود هشدار داد که مست نشوند و مراقب خود باشند. وقتی به قصر رسیدند، سلاسی بهترین جذابیت او بود. او طوری با بالچا رفتار کرد که گویی به شدت به تأیید و همکاری او نیاز دارد، اما بالچا حاضر نشد افسون شود و به سلاسی هشدار داد که اگر تا شب به اردوگاه خود باز نگردد، ارتش او دستور حمله به پایتخت را دارد. سلاسی طوری واکنش نشان داد که گویی از بی‌اعتمادی او آسیب دیده است. هنگام صرف غذا، زمانی که نوبت به آواز خواندن سنتی به افتخار رهبران اتیوپی رسید، او به این نکته اشاره کرد که فقط آهنگ‌هایی را مجاز می‌داند که به احترام فرمانده جنگ سیدامو برگزار می‌شوند. به نظر بالچا می‌رسید که سلاسی از این جنگجوی بزرگ ترسیده است که نمی‌توان او را فریب داد. با احساس این تغییر، بالچا معتقد بود او کسی است که همه چیز را در روزهای آینده سرپرستی می‌کند. در پایان بعد از ظهر، بالچا و سربازانش راهپیمایی خود را به سمت اردوگاه میان هلهله و ادای احترام اسلحه آغاز کردند. با نگاهی به پایتخت از روی شانه‌اش استراتژی خود را برنامه ریزی کرد که چگونه سربازانش طی چند هفته در پایتخت پیروز شوند و سلاسی به جای او قرار گیرد که جای او زندان یا مرگ است. با این حال وقتی بالچا به اردوگاه خود رسید، دید که چیزی به طرز وحشتناکی اشتباه است. جایی که قبلا تا چشم کار می کرد چادرهای رنگارنگی وجود داشت، حالا چیزی به جز دود ناشی از آتش خاموش نبود. این چه جادوی شیطانی بود؟ شاهدی به بالچا گفت که چه اتفاقی افتاده است. در طول ضیافت لشکر بزرگی به فرماندهی یکی از متحدان سلاسی از مسیر فرعی که او ندیده بود به اردوگاه بالچا رسید. با این حال این ارتش برای جنگ نیامده بود. سلاسی که میدانست بالچا نبردی پر سر و صدا میشنود و با محافظ 600 نقره‌اش با عجله برمیگردد، نیروهای خود را با سبدهای طلا و پول نقد مسلح کرده بود. آنها ارتش بالچا را محاصره کرده و اقدام به خرید آخرین سلاح‌های خود کردند. کسانی که امتناع می‌کردند به راحتی مرعوب می‌شدند. در عرض چند ساعت تمام نیروهای بالچا خلع سلاح و در همه جهات پراکنده شده بودند. بالچا با درک خطر خود تصمیم گرفت با 600 سرباز خود به سمت جنوب حرکت کند تا دوباره جمع شود. اما همان ارتشی که سربازانش را خلع سلاح کرده بود، راه او را مسدود کرد. راه دیگر راهپیمایی به سوی پایتخت بود، اما سلاسی ارتش بزرگی را برای دفاع از آن تشکیل داده بود. مثل یک شطرنج باز حرکات بالچا را پیش بینی و او را مات کرده بود. بالچا برای اولین بار در زندگی خود تسلیم شد. برای پشیمانی از گناهان غرور و جاه طلبی خود پذیرفت که وارد یک صومعه شود.
تفسیر: در طول سلطنت طولانی سلاسی هیچ کس نتوانست او را کاملا بفهمد. اتیوپی ها مانند رهبرانشان خشن هستند، اما سلاسی جلوی مردی ملایم و صلح دوست بیشتر از هر یک از آنها دوام آورد. او که هرگز عصبانی و بی‌حوصله نبود، قربانیان خود را با لبخندهای شیرین فریب میداد و آنها را قبل از حمله با جذابیت و توهین آرام می کرد. درباره بالچا، سلاسی با احتیاط مرد بازی کرد. سوء ظن او مبنی بر این بود که ضیافت یک تله است، اما نه آن چیزی که او انتظار داشت. روش سلاسی برای از بین بردن ترس‌های بالچا به او اجازه داد محافظ خود را به ضیافت بیاورد، به او بالاترین صورت حساب را بدهد و باعث شود که او احساس کنترل کند. یک ترفند انحرافی غلیظ ایجاد کرد که عمل واقعی را در 3 مایل دورتر پنهان می کرد. به یاد داشته باشید که فریب دادن افراد پانوراید و محتاط اغلب ساده ترین است. اعتماد آنها را در یک منطقه جلب کنید. شما یک ترفند انحرافی دارید که دید آنها را در منطقه دیگر کور می کند و به شما اجازه می دهد آنها را با ضربه ویرانگر به سطح زمین برسانید. حرکتی مفید یا به نظر صادقانه یا اشاره‌ای که به برتری طرف مقابل دلالت دارد. اینها ابزارهای انحرافی کاملی هستند. یک ترفند انحرافی که به درستی راه اندازی شده باشد سلاحی بسیار قدرتمند است. این کار به سلاسی مهربان امکان داد تا بدون شلیک حتی یک گلوله دشمن خود را کاملا نابود کند. قدرت تفاری را دست کم نگیرید. او مانند موش می‌خزد، اما آرواره‌هایی مانند شیر دارد. آخرین سخنان سیدامو قبل از ورود به صومعه. نکات کلیدی در قدرت. اگر فکر می‌کنید که فریب کارها قوم رنگارنگی هستند که با دروغ‌های مفصل و داستان‌های بلند گمراه می‌کنند، سخت در اشتباهید. بهترین فریبکارها از یک جبهه ملایم و نامحسوس استفاده می نمایند که هیچ توجهی به خود نمی کند. آنها می دانند که کلمات و حرکات زیادخواه بلافاصله باعث ایجاد شک می شود. در عوض آنها نشان خود را در چیزهای آشنا پیش پا افتاده و بی‌ضرر می پوشانند. در معاملات یلوکیدویل با سام گیزل چیز آشنا یک معامله تجاری بود. درباره اتیوپی این توهین گمراه کننده سلاسی دقیقاً همان چیزی بود که بالچا از یک جنگ سالار ضعیفتر انتظار داشت. هنگامی که توجه احمقها را با چیزهای آشنا جلب کردید، آنها متوجه فریبکاری که پشت سر خود انجام می شود نخواهند شد. این از حقیقتی ساده سرچشمه می گیرد. افراد در هر زمان فقط می توانند روی یک چیز متمرکز کنند. برای آنها بسیار دشوار است که تصور کنند شخص بیمزه و بی‌آزاری که با آنها سر و کار دارند به طور همزمان چیز دیگری را راه اندازی می کند. ترفند انحرافی شما خاکستری تر و یک نواختر باشد، بهتر نیت شما را پنهان می کند. در ابزارهای فریبنده و ردگم کنی که در قسمت اول بحث شد، شما به طور فعال حواس مردم را پرت می کنید. در ترفند انحرافی قربانیان خود را آرام می کنید و آنها را به داخل محدوده خود می کشانید. از آنجایی که بسیار هیپنوتیزم کننده است، این اغلب بهترین راه برای پنهان کردن مقاصد شماست. ساده ترین شکل ترفند انحرافی حالت چهره است.
در پشت یک نمای بیرونی ملایم و غیر قابل خواندن میتوان انواع ضرب و شتم را بدون شناسایی برنامه ریزی کرد. این سلاحی است که قدرتمندترین مردان تاریخ آموختند آن را کامل کند. گفته میشد که هیچ کس نمیتواند چهره فرانک ویندی رول را بخواند. بارون جیمز رو چیلد یک تمرین مادام العمر برای پنهان کردن افکار واقعی خود در پشت لبخندهای ملایم و نگاه‌های بی توصیف انجام داد. استاندال درباره تالیران نوشت هرگز چهره‌ای کمتر از یک شاخص نبوده. هنری با صدای یک نواخت خود نگاه بی انتها و بازخوانی بی پایان خود از جزئیات مخالفانش را در اطراف میز مذاکره به گریه می انداخت. سپس در حالی که چشمان آنها خیره می شدند ناگهان با فهرستی از اصطلاحات جسورانه به آنها برخورد می کرد، همانطور که یک کتابچه راهنمای پوکر توضیح می دهد. بازیکن خوب در حالی که دست خود رو بازی میکنه به ندرت یه بازیگره، در عوض اون رفتار ملایمی انجام میده که الگوهای خوندنی رو به حداقل میرسونه، مخالفان رو ناامید و گیج میکنه و اجازه تمرکز بیشتر رو میده. ترفند انحرافی رو میتوان در چندمین سطح تمرین کرد. همه با اصول روانشناختی، حواس پرتی و هدایت اشتباه بازی می کنند. یکی از مؤثرترین ترفندهای انحرافی ژست نجیب است. مردم می‌خواهند باور کنند که حرکات نجیب ظاهراً واقعی هستند، زیرا این باور خوشایند است. آنها به ندرت متوجه می‌شوند که این حرکات چقدر فریبنده هستند. دلال آثار هنری ژوزف دوین یک بار با مشکل وحشتناکی روبرو شد. میلیونرهایی که هزینه گزافی برای نقاشی‌های دوین پرداخت کرده بودند فضای دیوار را تمام می‌کردند و با افزایش مالیات بر ارث بعید به نظر می‌رسید که به خرید ادامه دهند. راه حل گالری ملی هنر در واشنگتن دی سی بود که دوین در سال 1937 با واداشتن اندرو ملون به ایجاد مجموعه‌اش به آن کمک کرد. گالری ملی جلوه مناسبی برای دوین بود. در یک حرکت مشتریان او از مالیات اجتناب نمودند، فضای دیوار را برای خریدهای جدید خالی کردند، تعداد نقاشی‌های موجود در بازار را کاهش دادند و فشار صعودی را بر قیمت‌ها حفظ کردند. همه اینها در حالی است که خیرین ظاهر خیرین عمومی را ایجاد کردند. یکی دیگر از ترفندهای انحرافی مؤثر الگوست، یعنی ایجاد یک سری اقدامات است که قربانی را اغوا می کند تا باور کند شما به همان روش ادامه خواهید داد. این الگو در روانشناختی پیشبینی نقش دارد. رفتار ما با الگوها مطابقت دارد یا ما دوست داریم فکر کنیم. در سال 1878 بارون سارق آمریکایی جی گولد شرکتی را ایجاد کرد که شروع به تهدید انحصار شرکت تلگراف وسترن یونین کرد. مدیران وسترن یونین تصمیم گرفتند شرکت گولد را بخرند. آنها باید مبلغ هنگفتی را خرج می کردند، اما به این نتیجه رسیدند که توانستند خود را از شریک رقیب آزاردهنده خلاص کنند. با این حال چند ماه بعد گولد دوباره سر کار بود و شکایت کرد که با او ناعادلانه رفتار شده است. او شرکت دومی را برای رقابت با وسترن راه اندازی کرد. همان اتفاق دوباره تکرار شد. وسترن او را خرید تا دهانش را ببندد.
به زودی این الگو برای سومین بار شروع شد، اما اکنون گلد به سمت جوگولار رفت. ناگهان او مبارزه خونینی را برای تصاحب به راه انداخت و توانست کنترل کامل وسترن را به دست آورد. او الگویی ایجاد کرده که مدیران شرکت را فریب داده بود تا فکر کند هدفش خرید سهام بالاتر بازی می کند. این الگو از این جهت قدرتمند است که طرف مقابل را فریب می دهد تا انتظار خلاف آنچه را شما واقعا انجام می دهید داشته باشد. یکی دیگر از ضعف‌های روانشناختی که میتوان روی آن یک ترفند انحرافی ساخت، تمایل به اشتباه گرفتن ظاهر با واقعیت است. این احساس که اگر کسی به نظر میرسد به گروه شما تعلق دارد، تعلق او باید واقعی باشد. این عادت باعث می شود که ترکیب بدون درس تبدیل به جلوه‌ای بسیار مؤثر شود. ترفند ساده است. شما به سادگی با اطرافیان خود ترکیب می شوید. هرچه بهتر ترکیب کنید، کمتر مشکوک خواهید شد. در طول جنگ سرد دهه‌های 1950 و 1960 همانطور که در حال حاضر بدنام است، تعداد زیادی از کارمندان دولت بریتانیا رازهایی را به شوروی منتقل کردند. آنها سالها ناشناخته ماندند، زیرا ظاهراً بچه‌های شایسته‌ای بودند. به تمام مدارس مناسب رفته و کاملا با شبکه پسر بچه ها سازگار بودند. ترکیب کردن ترفندی عالی برای جاسوسی است. هرچه این کار را بهتر انجام دهید، بهتر می توانید نیت خود را پنهان کنید. به یاد داشته باشید که برای پوشاندن نقاب نامحسوس رنگ‌های درخشان شما صبر و تواضع لازم است. از پوشیدن چنین ماسک ملایمی ناامید نشوید. اغلب ناخوانایی شماست که مردم را به سمت شما می‌کشاند و شما را فردی قدرتمند جلوه می‌دهد. تصویر: پوست گوسفند. یک گوسفند هرگز غارت نمی‌کند، فریب نمی‌دهد و به طرز باشکوهی گنگ و مطیع است. روباه با پوست گوسفندی در پشت خود می تواند مستقیما داخل مرغداری شود. قدرت: آیا تا به حال شنیده اید که ژنرال ماهری که قصد غافلگیری ارگ را دارد نقشه خود را به دشمن خود اعلام کند؟ هدف و پیشرفت خود را پنهان کنید. وسعت طرح‌های خود را فاش نکنید تا هنگامی که نتوان با آنها مخالفت کرد و تا زمانی که مبارزه تمام شود قبل از اعلام جنگ پیروز شوید. در یک کلام از آن جنگجویان تقلید کنید که نقشه هایشان به جز کشور ویران شده‌ای که از آن گذشته اند معلوم نیست. تغییر روی کرد: اگر از قبل شهرت ثابتی برای فریب دارید، هیچ ترفند انحرافی ردگم کنی، صداقت کاذب یا هر وسیله انحرافی دیگر در پنهان کردن مقاصد شما موفق نخواهد بود و با افزایش سن و رسیدن به موفقیت، پنهان کردن حیله‌گری خود اغلب دشوارتر می شود. همه می دانند که شما فریب کاری می کنید. در ساده لوح بازی کردن اسرار شما در خطر این هستید که منافقی به نظر برسید که به شدت اتاق شما را برای مانور محدود می کند. در چنین مواردی بهتر است خود را در اختیار داشته باشید و سرکش صادق یا توبه کننده ظاهر شوید. نه تنها به خاطر صراحت خود مورد تحسین قرار خواهید گرفت، شگفت انگیزتر و عجیبتر از همه می توانید به مکرهای خود ادامه دهید. هنگامی که پیتی بارنون
پادشاه فروتنی قرن 19 بزرگتر شد، یاد گرفت که شهرت خود را به عنوان یک فریبکار بزرگ در آغوش بگیرد. در یک نقطه او یک شکار گاومیش را در نیوجرسی با هندی‌ها و چند گاومیش وارداتی ترتیب داد. او شکار را واقعی اعلام کرد، اما آنقدر این دروغ واقعی بود که جمعیت به جای عصبانی شدن و درخواست پول خود بسیار سرگرم شدند. آنها می دانستند که بارنوم همیشه حقه بازی می کند. این راز موفقیت او بود و آنها او را به خاطر آن دوست داشتند. بارنوم با عبرت گرفتن از این ماجرا پنهان کردن تمام وسایل خود را متوقف کرد. حتی فریبکاری های خود را در یک زندگی نامه کامل آشکار نمود. همانطور که کیری نوشت جهان می‌خواهد فریب بخورد. در نهایت اگرچه عاقلانه تر است که با ارائه یک نمای بیرونی ملایم و آشنا توجه را از اهداف خود منحرف کنید. مواقعی وجود دارند که ژست رنگارنگ و آشکار تاکتیک انحرافی درستی است. بانک‌های بزرگ شارلاتانی اروپای قرن 17 و 18 از طنز و سرگرمی برای فریب دادن مخاطبان خود استفاده می‌کردند. مردم که از یک نمایش عالی خیره شده بودند، متوجه نیت واقعی شارلاتان ها نمی شدند. به این ترتیب خود شارلاتان ستاره در شهر با یک کالسکه سیاه شب که توسط اسب‌های سیاه کشیده شده بود ظاهر می شد. دلقک ها، طناب بازان و ستاره های سرگرم کننده او را همراهی می کردند و مردم را به نمایش اکسیرها و معجونها کوک می کشیدند. شارلاتان سرگرمی را مانند کار روز به نظر می رساند. تجارب آن روز در واقع فروش اکسیرها و معجونهای کوواک بود. بدیهی است که تماشا و سرگرمی ابزارهای بسیار خوبی برای پنهان کردن مقاصد شما هستند، اما نمیتوان از آنها به طور نامحدود استفاده کرد. مردم خسته و مشکوک میشوند و در نهایت به این حقه دست مییابند. در واقع شارلاتان ها مجبور بودند به سرعت از شهری به شهر دیگر حرکت کنند قبل از اینکه اخباری منتشر شوند که معجونها بیفایده هستند و سرگرمی یک حقه است. از سوی دیگر افراد قدرتمند با بیرونی ملایم، تالیران ها، سلاسی ها می توانند فریبکاری های خود را در طول زندگی در یک مکان انجام دهند. عمل آنها هرگز نازک نمی شود و به ندرت باعث سوء ظن می شود. پس از آن باید از صفحه دود رنگارنگ با احتیاط استفاده کرد و فقط زمانی که مناسب باشد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.